Je pense que les décisions d'hier sont graves. به نظر من تصمیم‌های جدید ایران جدی هستند و به نظرم حالا ایران برای اولین بار به طرزی واضح و سرراست تصمیم گرفته که از برجام خارج بشه. این اقدام تغییری عمیق در رویکرد چند هفته اخیر ایران محسوب میشه. من در روزهای آینده با ایرانی‌ها گفتگو خواهم کرد. همه ما باید متوجه عواقب این روند باشیم. فرانسه میگوید ایران برجام را زیر پا گذاشته، ایران میگوید گامی در تلافی برداشته. عواقب تصمیم تهران چیست؟ گام بعدی اروپا چه خواهد بود؟ آیا ایران برجام را نقض کرده؟ این سوال را از رئیس پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خواهم پرسید. ایران گام به گام تعهداتش را کم می‌کند و اروپا اظهار تأسف. این چرخه تا کجا ادامه پیدا خواهد کرد؟ این سوال هم از دو مهمان برنامه خواهد بود. همچنین در برنامه امشب نفتکش‌های چراغ خاموش چطور شناسایی می‌شوند؟ نفتکش‌های ایران شاید هزاران کیلومتر دورتر از اینجا در بندر خارک یا وسط اقیانوس هند باشند، اما تکنولوژی امروز این امکان رو به ما میده که کوچکترین حرکت نفتکش‌ها رو از اینجا در قلب شهر لندن دنبال کنیم. اثر تحریم بر اقتصاد مشخص است، اما با روح و روان شهروندان چه می‌کند؟ سایه تحریم احساس ناامیدی رو توی مردم زنده می‌کنه، احساس استراب رو زنده می‌کنه. و مسابقات انتخابی جام جهانی 2020 زیر سایه ناامنی در عراق. فیفا می‌گوید بصره ناامن است، ایران سکوت کرد. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. ایران امروز چهارمین گام و شاید مهمترین گام را در جهت کاهش تعهدات هسته‌ای‌اش برداشت. گام‌هایی در واکنش به خروج آمریکا از برجام. حدود 2 تن اورانیوم برای غنی‌سازی از تأسیسات نطنز به فوردو منتقل شده و امشب به سانتریفیوژها تزریق می‌شود. اقدامی که نگرانی رهبرهای کشورهای باقی مانده در برجام به خصوص فرانسه را به همراه داشته. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه گفته تهران برای اولین بار نشانه‌هایی از قصدش برای خروج از برجام بروز داده. ایران اما گفته اقداماتش را تحت نظارت آژانس انجام داده و همگی قابل بازگشت هستند. آیا ایران به سمت خروج از برجام پیش می‌رود؟ آیا آمریکا یا حتی اروپایی‌ها این واکنش ایران را پیش‌بینی کرده بودند؟ بیشتر در این باره صحبت می‌کنیم. اول گزارشی از مجید خیام‌دار. قطار هسته‌ای ایران در ایستگاه 4. این محموله از تأسیسات غنی‌سازی در نطنز به فوردو منتقل شد. حدود 2000 کیلوگرم گاز هگزوفلوراید اورانیوم یا UF6. به گفته سازمان انرژی اتمی ایران، این محموله در سالن خوراکدهی مجتمع غنی‌سازی فوردو قرار گرفته و ساعت 12 شب غنی‌سازی در آنجا شروع می‌شود. کاری که ایران در توافق هسته‌ای از آن منع شده. فوردو تا به حال بر اساس برجام قرار بود که مواد هسته‌ای نداشته باشه، ولی مواد هسته‌ای رو داریم انتقال میدیم و انشالله در مورد مقرر ما گاز رو تزریق میکنیم به ماشین‌هایی که تا به حال داشتن به صورت در واقع در تحت خلاء داشتن میچرخیدن. طبق برجام غنی‌سازی اورانیوم فقط باید در مجتمع نطنز صورت بگیرد، آن هم تا سقف 3.67%. اما حالا ایران تصمیم گرفته که غنی‌سازی را در فوردو هم انجام بدهد، آن هم تا سقف 5%. اقدامی حساسیت برانگیز و نگران کننده برای طرف‌های مقابل ایران در توافق. پیش بینی میشه که ما در فوردو ظرف یک سال حدود 700 کیلوگرم به ذخایر اورانیوم غنی‌سازی شدهمون اضافه کنیم و از طرفی هم خب در محیط خوبی قرار گرفته. از طرفی ما تولید ایزوتوپ‌های پایدار رو باز در فوردو داریم انجام میدیم. قله نگرانی اونها در افزایش درصد غنای اورانیوم و انباشت اون هست. ما هم در این گام چهارم دقیقاً روی همون نقطه دست گذاشتیم. رئیس جمهوری فرانسه که به چین رفته گفت این بار ایران به وضوح از توافق هسته‌ای پا پس کشیده و این حرکت خطیری است. ما توافق کردیم که برای برگرداندن ایران به مسیر توافق هسته‌ای و اجرای کامل تعهداتش بیشتر تلاش کنیم. امانوئل مکرون گفت که با رؤسای جمهوری ایران و آمریکا در این باره صحبت خواهد کرد.
اتحادیه اروپا و روسیه هم از ایران خواستند که جهت حرکتش را عوض کند و به تعهداتش در توافق برگردد. قابل بازگشت این گام هم. ایران گفته اگر طرف‌های مقابل به تعهداتشان عمل کنند و تحریم‌هایی که آمریکا بعد از خروج از توافق اعمال کرده برداشته شود، ایران هم به تعهداتش در برجام عمل خواهد کرد. اما در این حال نمیتونیم ما یک جانبه تحمل بکنیم که ما به تعهداتمون به طور کامل عمل کنیم و اونا بخوان به تعهدات خودشون عمل نکنن. مجید خیام‌دار، بی بی سی. هانس بلیکس، مدیر کل پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از استکهلم با ماست. آقای بلیکس، واکنش اروپایی ها به خصوص آقای مکرون خیلی شدید بوده و گفته ایران داره نشانه هایی از ترک برجام رو نشون میده. آیا فکر میکنید اقدام امروز ایران نقض برجام هست؟ نه، من چنین فکر نمی کنم. فکر می کنم که طبق ماده 26 توافق هسته‌ای ایران و دیگر شرکت کنندگان، امضا کنندگان این توافق، این حق رو دارن که اگر هر کدوم از طرف ها از تعهدات خودش فاصله بگیره، اون وقت ایران هم میتونه بخشی یا تمام تعهدات خودش رو نادیده بگیره. اما از نظر اینکه اروپایی ها ناراضی هستن از این قضیه، به این دلیل که اروپایی ها از تعهدات خودشون دور نشدن و اونها علیه ایران تحریم هایی رو وضع نکردن، این کاری که آمریکا کرده، بنابراین از این بابت اروپایی ها ناخرسند هستند. ولی خب آمریکا خرسند نیست از اینکه به تنهایی تحریم وضع کنه علیه ایران، بلکه داره تلاش میکنه که دیگران رو هم به این راه بکشونه. و آقای مکرون رئیس جمهور فرانسه است، اما رئیس شرکت های فرانسوی نیست. شرکت های فرانسوی حساسیت دارن به خطرات و زیان هایی که ممکنه متوجهشون بشه به واسطه تحریم های آمریکا، و بنابراین چنین رفتاری داشتن. من میفهمم که شما میفرمایید آمریکا کشوری هست که ترک کرده این توافق رو، اما روی کاغذ ایران هم به نوعی داره الان نقض برجام میکنه دیگه. من اسمش رو نقض نمیگذارم، چون یک ماده ای هست در این توافق که اونها متکی به اون هستند و باید گفت که نتیجهش یکیه در هر حال، حالا اگر نقض باشه یا نباشه. فکر میکنم که بزرگترین قربانی این فرایند غیر از ایران که داره تحریم های آمریکا رو تحمل میکنه و اقتصادش داره خفه میشه، قربانی دیگر سیستم بین المللی و سازمان ملل هست. یک برنامه بزرگ مشترکی بود، یک محصول دیپلماسی موفق بود، سالها مذاکراتی انجام شده بود و نشون داد که سیستم چندگرایی و چندجانبه میتونه جواب بده. و این سیستم چندجانبه وقتی که در نهایت با مذاکراتی که در ژنو و نیویورک و جاهای دیگر انجام شد، وقتی که به موفقیت رسید و تبدیل به سندی شد، تبدیل به یک توافق شد که بعد به سازمان ملل رفت، این قربانی اصلی این وضعیت کنونی هست. قطعنامه‌های سازمان ملل، قطعنامه‌های شورای امنیت میتونن که این رو نشون بدن. فکر میکنید عملا میدونیم که سایت فوردو، سایت هسته‌ای فوردو خیلی مهم هست، شاید بخشی از واکنش ها هم که امروز دیدیم مربوط به این میشه که دوباره ایران در واقع اقداماتی رو و یک سری برنامه هاش رو در سایت فوردو شروع کرده. آیا فکر میکنید دلیل واکنش آقای مکرون هم به همین هست، به این که ایران فوردو رو دوباره راه اندازی کرده؟ تردیدی نیست، شروع مجدد غنی‌سازی و تزریق دوباره گاز به این سانتریفوژ ها نشون میده به روشنی که ایران چه توانایی هایی داره و توانایی این رو داره که در سطوح بسیار بالاتری غنی سازی کنه. در گذشته به 20% هم رسیده، در فوردو میتونه به قابلیت ساخت بمب برسه اگه به 90% برسه. این نشون دهنده این است که ایران
چه قابلیت هایی داره و همزمان مهم اینه که ایران اجازه بده و اجازه میده که بازرسان آژانس اونجا باشن، چون فکر میکنم اگر این بازرسان اونجا نبودن اون وقت موجبات نگرانی بسیار بسیار بیشتر میبود، چون ایران هم به هر حال این نفع رو داره، این به نفعشه که به دیگران نشون بده که ایران داره چه کار میکنه و به اونها بگه که ببینید ما داریم فاصله میگیریم از تعهداتمون، ولی این فرایند برگشتنی هست. بنابراین ایران به نفعشه که بازرسی کامل آژانس رو ترک نکنه. فکر نمی‌کنید آیا ممکن هست که ایران به نقطه‌ای برسونه این مسئله رو که دیگه اروپایی‌ها هم نتونند در واقع در برجام بمونند و عملاً همه چیز همونطور که شما گفتید اون محصول بزرگی که به دست اومد تحت نام برجام همه چیز از بین بره؟ Yes, I think that the بله، من فکر میکنم این برنامه، این توافق به تدریج داره دچار فرسایش میشه، دچار زوال میشه. اول حرکت آمریکا رو داشتیم و بعد عقب نشینی ایران رو داشتیم، ولی فکر نمیکنم که اروپایی‌ها کار خاصی، کار زیادی بتونن بکنن. بله، اونا میگن که ما بسیار عصبانی و ناخرسند هستیم، اما البته خب اونا تحریم‌های جدیدی علیه ایران به سبک دولت آمریکا وضع نخواهند کرد. فرانسه و آلمان تحریم هایی رو علیه ایران وضع نخواهند کرد، اگرچه ناخرسند باشند از حرکت کنونی ایران. ممنون از شما هانس بلیکس، مدیر کل پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از استکهلم. اما دامون گوریز، پژوهشگر صلح بین‌الملل مدرسه عالی لاهه، از همین شهر در هلند با ماست و از بروکسل علی واعظ، مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران. آقای گوریز، بذارید با شما شروع کنیم. آقای بلیکس معتقد هست که این نقض برجام نیست و ایران با توجه به این که تحت نظارت بازرسان آژانس داره اونجا این کار رو انجام میده، عملا نگرانی از این که اتفاقی از طرف این که آژانس مثلا اون رو محکوم بکنه نداره. شما هم آیا همین نظر رو دارید؟ درود بر شما آقای واعظ و بینندگان. توافق برجام یک توافق سیاسی هست و نتیجه اینه که آیا ایران نقض کرده برجام رو یا نه باید با یک تصمیم سیاسی در شورای امنیت گرفته بشه. طبیعتاً گزارش آژانس خیلی مهمه برای گرفتن این تصمیم و به نظر میاد که این بار اروپایی‌ها خیلی محکم‌تر صحبت می‌کنن. به خاطر همین صحبت کردن در مورد نقض برجام یک بحث حقوقی نیست، یک تصمیم سیاسیه که به گمان من به نظر میرسه که اروپا هر روز نزدیکتر میشه به مواضع امریکا در این ارتباط که ایران داره حرکت میکنه به سمت ساخت بمب هسته‌ای. آقای واعظ، آیا شما موافقید و در ضمن آیا فکر میکنید چرا اروپایی‌ها این بار انقدر جدی با این مسئله دارن برخورد میکنن؟ بله، منم کاملا موافق هستم. واقعا فکر میکنم این بیشتر یک مسئله سیاسی است تا یک مسئله حقوقی، با وجود اینکه ایران معمولا از بحث‌های حقوقی برای توجیه اقداماتش استفاده میکنه، ولی در نظر بگیرید که در برجام یک روند حل اختلاف در نظر گرفته شده که الان این احتمال وجود داره که سه کشور اروپایی این روند رو شروع بکنن و نهایتا این روند هست که تصمیم خواهد گرفت آیا این یک نقض فاحش برجام حساب خواهد شد یا نه. ولی ببینید، بیشتر از هر چیزی فوردو یک اهمیت نمادین داره، به خاطر اینکه اگر خاطرتون باشه این مرکز بعد از شروع بحران هسته ایران به طور مخفیانه ایجاد شد، یعنی به پیش از سال 2003 بر نمیگرده بلکه به بعد از اون مربوط هست و در ضمن تنها جایی است از مراکز هسته ایران که به نحوی ساخته شده بود که حتی آمریکا در اون زمان امکان از بین بردنش رو نداشت و به همین لحاظ هست که در دوره آقای اوباما یک سلاح ویژه‌ای برای فوردو ایجاد شد به اسم ماب یا Massive Ordnance Bomb که نهایتاً در دوره آقای ترامپ این بمب در افغانستان مورد آزمایش قرار گرفت. بنابراین فوردو به طور کلی از لحاظ نمادین همیشه یک خط قرمز برای اعضای باقی مانده در برجام حساب می شده و از اونجایی که روس‌ها هم در اونجا یک پروژه ویژه‌ای رو پیش می‌برن، اونها هم حتی همینطور که دیدید ابراز نگرانی کردن از این اقدام ایران.
آقای واعظ، ایران از زمان خروج آمریکا از برجام عملاً پا پس نکشیده، یعنی گام به گام جلو رفته، در منطقه هم همونطور که می‌بینیم حضور خودش رو بیشتر کرده. فکر می‌کنید که عملاً آیا آمریکا پیش بینی می‌کرد که روزی کار به اینجا برسه؟ ببینید، بدون شک عده‌ای در آمریکا نه تنها پیش بینی می‌کردن، بلکه امیدوار بودن که ایران این اقدام رو خیلی زودتر از این حرفا انجام داده بود، برای اینکه احساس می‌کردن که چنین اقداماتی است که کمک خواهد کرد آمریکا یک بار دیگه اجماع جهانی بر علیه ایران ایجاد بکنه. و امروز کسانی در دولت آقای ترامپ مثل آقای پامپئو امیدوار هستن از اینکه اروپایی‌ها رو بتونن در سمت خودشون داشته باشن، برای اینکه برجام رو پیش از رفع در واقع تحریم‌های تسلیحات متعارف سازمان ملل در اکتبر سال آینده برجام رو از بین ببرن، برای اینکه تنها امری که میتونه جلوی برداشته شدن این تحریم‌ها و دسترسی ایران به بازار تسلیحات بین‌المللی رو بگیره همین کار هست. ولی عده‌ای هم بودن که فکر می‌کردن بر اساس رفتار ایران در سال اول فشار حداکثری، یعنی صبر راهبردی ایران، فکر می‌کردن به هر حال هر گونه هزینه‌ای رو می‌تونن به ایران تحمیل کنن بدون اینکه هزینه متقابلی برای آمریکا در کار باشه. آقای گوریز، فکر می‌کنید هزینه متقابلی برای آمریکا نبوده تا اینجا؟ برای اینکه آقای پومپئو یک سال پیش میگفت عملاً هدف این نیست که ایران از برجام خارج بشه، ولی عملاً این اتفاق افتاده. ایران خیلی سریع‌تر از اون چه که در برجام پیش بینی می‌شد داره به سمت دوباره هسته‌ای شدن و همینطور در منطقه هم در واقع اقدامات جسورانه‌تری رو انجام میده. فکر می‌کنید آمریکا اصلا به هدفش رسیده یا داره نتیجه عکس میده؟ بستگی داره که شما چجوری بسنجید. اگر به فشار حداکثری و تأثیرش بر اقتصاد ایران، فروش نفت نگاه بکنید، بیش از 90% ارتباطات اقتصادی تراز اقتصادی اروپا با ایران کاهش پیدا کرده، فروش نفت بیش از 90% کاهش پیدا کرده و برای بار پیش 13 سال طول کشید تا اینه که ایران به اون نتیجه برسه. طبق اگه خاطرتون باشه آقای روحانی 6 سال پیش، یعنی 2 روز بعد از توافق ژنو، در گزارش صد روزه خودش گفتش که ما حتی برای 3 ماه آینده هم در انبارهامون به اندازه کافی گندم نداشتیم، 90% کمبود بودجه بود در دولت و حتی پرداخت مزد کسانی که برای دولت کار میکردن، کارمندان دولت، به وسیله قرض از بانک ها انجام میشد. اما این فشار حداکثری در نهایت منجر به فروپاشی نخواهد شد؟ هدف فروپاشی نبوده. میدونید این یک نگاه اشتباهیه که مدام کسانی به این شکل نگاه میکنن که این فشار حداکثری هدفش این بوده که یا فروپاشی بشه یا تغییر رژیم بشه، یا اینه که عملاً جمهوری اسلامی مثلا دیگه آزمایش موشکی انجام نده، از عراق یا از سوریه بیاد بیرون. میدونید این یک نگاه اشتباهیه. فشار حداکثری ولی عملاً ایران امروز داره اون کاری رو که میکنه که طبق برجام قرار بود 15 سال دیگه بکنه. خب این نشون دهنده اتفاقاً این هستش که برجام توافقی بود که پر از اشتباه و توافقی بود که میدونید آقای اوباما برای اینکه بتونه میراث خود سیاسی خودش رو تثبیت بکنه به این توافق سیاسی دست زد که متاسفانه در کنگره هم برگشت خورد و نتیجهش این چیزی است که الان ما میبینیم. ببینید اینکه در جمهوری اسلامی الان تونستن سانتریفیوژ هایی رو در پنهان و روش کار بکنن که در برجام در موردش پیش بینی نشده، نشون دهنده اینه که توافق برجام از نظر فنی موفق نبوده که جمهوری اسلامی رو عقب بشونه، یا اینه که این اسنادی که در دوغوزآباد پیدا شده و اسرائیل اینها رو به آژانس داده و الان آژانس نگرانه، گزارشات آژانس رو اگه دنبال بکنید، همه اینا نشون دهنده اینه که توافقاتی که انجام شده به اندازه کافی اونجوری نتونسته اعتماد سازی بکنه که در طول 1 سال آینده، 3 سال آینده و 5 سال آینده که طبق برجام حتی میدونید پایان محدودیت های تسلیحاتی موشکی و هسته‌ای هست، بتونه دنیا رو متقاعد بکنه که ما به سمتی داریم میریم برای گرفتن توافق. من یه جمله دیگه هم اضافه کنم اگه اجازه بدید. ببینید برای خیلی از تحلیلگران و سیاستمدارها
دو دوران در جمهوری اسلامی میبینن. خیلی ها هستن که طرفدار سیاست آقای اوباما هستن و عملا نگاه به جمهوری اسلامی رو به این شکل نگاه میکنن که میشه با جمهوری اسلامی یک توافقی رو بست و اون توافق هم برجام هست. گروه دیگه ای هستن که الان در کاخ سفید قدرت دارن و معتقدن که در یک پروسه 40 ساله بعد بهش نگاه کرد و اتفاقا خود برجام دلیلیه برای اینکه نشون بده که جمهوری اسلامی به این توافق، به این سانتریفیوژا که الان میسازه پایبند نبوده و این نگرانی رو برای 5 سال آینده از الان بعد روش کار کرد. به خاطر همین بعد به این شکل آقای باز اگر خیلی سریع واکنشتون رو به صحبت آقای گوریز بگین، آیا موافقین که برجام نقص‌هایی داشت و این نقص‌ها باعث شده که ما امروز به اینجا برسیم؟ با در واقع تحلیل ایشون در مورد اینکه برجام نقص داشت که هیچ شکی درش نیست، هیچ توافقی نیست که نقص نداشته باشه، اما در اینکه نقض‌های فاحشی داشت نه به هیچ وجه موافق نیستم. همه توافق‌های خلع سلاح به طور کلی از دوره‌های مشخصی برخوردار هستند، هیچ کدوم از این توافق‌ها برای همیشه نیستند. اگر ایران به توافقی در واقع توافقی رو پذیرفته بود که در اون تمام امکانات هسته‌ایش، تمام مراکز هسته‌ایش از بین رفته بود، تمام اون دانش هسته‌ای رو که داره از بین رفته بود، خب چنین توافقی در فضای سیاسی ایران پایدار نبود. بنابراین اگر شما می‌خواستید یک توافقی به دست بیارید که مرزی الطرفین باشه، نهایتاً همیشه یک اشکالاتی داشت، اما اگه برجام پایدار مانده بود اون وقت میشد بر بستر اون توافق‌های بعدی به دست آورد که نگرانی‌ها رو رفع کنه برای هر دو طرف. آقای باز، اروپایی‌ها یه سازوکار ویژه مالی به اسم اینستکس رو راه‌اندازی کرده بودن، امیدوار بودن که راه بیفته، ایران عملاً راضی بشه که به نوعی ادامه پیدا بکنه و ایران تعهداتش رو کاهش نده، ولی جواب نداده و ایران هم میگه کاهش تعهداتش در اون جهته و به این دلیله. فکر می‌کنید عملاً اینستکس از بین رفته حالا؟ نه، اینستکس هنوز از بین نرفته، ولی به هر حال اگر که ما در این روند فعلی که قرار داریم چند ماه دیگه هم بمونیم، بدون شک اینستکس از بین خواهد رفت. الان ما در وضعیتی گرفتار شدیم که متأسفانه یک مقداری حالت مرغ و تخم مرغ رو پیدا کرده. یعنی اروپایی‌ها به ایران میگن که تا زمانی که شما در نقض برجام قرار دارید، ما نمیتونیم اینستکس رو برای شما راه اندازی بکنیم. ایران هم میگه تا وقتی ایران اینستکس راه اندازی نشه، ایران نمیتونه به توافقات برگرده و به تعهداتش برگرده. ولی من فکر میکنم نهایتاً هنوز در اروپا، لااقل امروز در بروکسل، صحبتهایی که من شنیدم مبنی بر این هست که امیدوار هستن که تا آخر سال حتما اینستکس کار بکنه. به هر حال ببینید خیلی اینها سرمایه گذاری عظیمی در به راه اندازی اینستکس انجام دادن، از لحاظ حقوقی، از لحاظ امکانات که لازم بوده برای این کار، خیلی واقعا انرژی زیادی برای اروپا برده و بنابراین همچنان امیدوار هستن به اینکه بتونن راه اندازیش بکنن. آقای گوریز، پیشبینیتون چیه از امروز و فکر میکنید که عملا اروپایی ها اقدامی که خواهند کرد چه خواهد بود بعد از این؟ ببینید، من گمان میکنم که در این یک سالی که گذشته بعد از خروج امریکا از برجام، دنیا، یعنی دنیای سیاست و افکار عمومی، یه مقدار عادت کرده به این خروج، ولی هنوز عادت نکرده به اینه که ایران بخواد به سمت بمب هسته‌ای و ساخت بمب هسته‌ای بره. مسابقه تسلیحاتی اون وقت خیلی جدی میشه. صحبت‌های اون وقت آقای اردوغان رو برای داشتن بمب هسته‌ای بعد خیلی جدی گرفت. به خاطر همین من فکر می‌کنم اروپا هم، چون که آقای واعظم فرمودند، دو گزینه بیشتر نداره. یا اینکه بره به سمت بند 37 برجام که استفاده از فشار بیشتر هست، یعنی قبول بکنن که ایران داره نقض می‌کنه برجام رو و تحریم‌های بیشتری رو اعمال بکنن، یا اینه که بخوان واقعاً روزی 1 میلیون بشکه نفت، یعنی سالی حدوداً بین 15 تا 20 میلیارد دلار، توافقی مثل توافقی که با ترکیه داشت، میدونید، یعنی هر سال انقدر پول رو بدن به ایران و یک روشی پیدا بکنن، حالا اسمش اینستکس باشه یا شکل دیگه‌ای، برای اینکه بتونن اینجوری ایران رو در برجام نگه بدارن. ولی مشکل حل نخواهد شد، چون در بین 1 تا 5 سال آینده محدودیت‌های برجام کم کم کاسته میشه برای ایران، محدودیت‌های تسلیحاتی، محدودیت‌های موشکی و هسته‌ای که نمونه‌اش همین سانتریفیوژهای جدید هست که کسی خبر نداشت، و چجوری میخوان با این مشکل مواجه بشن؟ آیا دیپلماسی جواب میده؟ به نظر میاد که ایران به دنبال دیپلماسی فعلا نیست.
به خاطر همین پس احتمالاً فشار هستش آقای که آقای گلیز و آقای باز ببخشید فرصتمون اندک هست، اگه خیلی کوتاه بگید ایران چه راه حلی رو داره و چه میتونه بکنه، عاقلانه ترین تصمیم برای ایران الان چیه؟ هر دو آقای گلیز شما بفرمایید. بله خواهش می‌کنم. به نظر من ایران بهترین کاری که میتونه بکنه اینه که وارد گفتگو و مذاکره بشه با آمریکا. و آقای باز ببینید ایران آماده بود با وارد مذاکره با آمریکا بشه در صورتی که آمریکا حاضر بود واقعا تحریم ها رو رفع به صورت محدود در یک ماه گذشته در نیویورک، ولی متأسفانه ترامپ حاضر نبود به چنین اقدامی دست بزنه و به گمان من تنها شانسی که ما الان داریم این هست که شاید یک نسخه محدودتر از اون پیشنهادی که آقای مکرون داده بودن رو بشه ازش فقط به عنوان خرید زمان تا نقطه‌ای که انتخابات ریاست جمهوری در آمریکا رو نوامبر آینده خواهیم داشت استفاده کرد و بعدش اون وقت از لحاظ سیاسی ببینیم که وضعیت در تهران و واشنگتن چجوری هست. ممنونم از هر دوی شما، علی واعظ مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران و دامون گلریز پژوهشگر صلح بین‌الملل مدرسه عالی لاهه. اما پیش از بازگشت تحریم ها آمریکا تهدید کرد که صادرات نفت ایران رو به صفر خواهد رسوند. یک سال بعد فروش نفت ایران با 80% کاهش به کمتر از 400 هزار بشکه در روز رسیده. در مقابل مقام های ایران بارها گفتند که از هر راهی برای دور زدن تحریم ها و فروش نفت استفاده می کنند. یکی از این راه ها خاموش کردن ترانسپاندر کشتی های حامل نفت ایران است، دستگاهی که موقعیت، مبدأ و مقصد کشتی ها رو نشون میده. اما اونطور که باران عباسی در گزارشش میگه پیشرفت تکنولوژی باعث شده چنین روشی کارایی سابق رو نداشته باشه. زمانی که میشد با کشتی به دل دریا زد و در افق گم شد دیگر گذشته است. صنعت کشتیرانی حالا برای کسانی که میخواهند مخفیانه راهی اقیانوس ها شوند جای امنی نیست. هزاران ماهواره در مدار زمین چشم به پایین دوختند و پنهان شدن از دیدشان حتی در دل دریا تقریباً غیر ممکن است. این تصاویر ماهواره‌ای از کشتی ایرانی آدریان دریای یک است بعد از رفع توقیف از جبل الطارق. اینجا در نزدیکی سواحل سوریه با خاموش کردن ترانسپوندر تمام تلاشش را کرد تا پنهان بماند، اما عکسش در رسانه ها منتشر شد. شرکت‌هایی که کارشان ردیابی محموله‌های دریایی است با بررسی این تصاویر گفتند این نفتکش قصد دارد بارش را در بندری در سوریه تخلیه کند، برخلاف تضمین ایران به بریتانیا. اما این شرکت‌های ردیاب کجا هستند و چطور کار می‌کنند؟ نفتکش‌های ایران شاید هزاران کیلومتر دورتر از اینجا در بندر خارکی یا وسط اقیانوس هند باشند، اما تکنولوژی امروز این امکان رو به ما میده که کوچکترین حرکت نفتکش‌ها رو از اینجا در قلب شهر لندن دنبال کنیم. برای آشنایی با چگونگی ردیابی کشتی‌ها به کپلر آمده ایم، شرکتی که کارش را شفاف کردن بازار انرژی تعریف می‌کند. الکس بوت مدیر تحلیل بازار کپلر به من نقشه ای را نشان می‌دهد از موقعیت هزاران کشتی در سراسر جهان. این نقشه همه کشتی‌هایی که حامل نفت هستند یا قصد حمل کالا رو دارن نشون میده. ما مبدأ و مقصدشون رو ردیابی و نوع محموله‌ای که حمل می‌کنند رو شناسایی می‌کنیم. فلش‌های نارنجی کشتی‌هایی رو نشون میدن که باری ندارن و سبزها اونایی هستن که حامل محموله‌اند. میتونی الان اینجا یه نفتکش ایرانی رو بهمون نشون بدی؟ بله، مثلا کشتی هلم متعلق به شرکت ملی نفت ایرانه. آخرین بار 35 دقیقه پیش دیده شده. آخرین بار محمولش رو در ماه آوریل در چین خالی کرده. در ماه ژوئن در تأسیسات پارس جنوبی بار زده، اما هنوز جایی بارش رو خالی نکرده. کشتی‌های ایرانی برای مخفی شدن ترانسپوندر رو خاموش می‌کنن. این دستگاه‌ها سرعت، مقصد و موقعیت کشتی‌ها رو نشون میدن. اما خاموش کردن این دستگاه پنهان ماندن کشتی را تضمین نمی کند. شرکت های ردیابی با استفاده از تصاویر ماهواره‌ای به دنبال کشتی های پنهان شده می گردند. برای نمونه اینجا در بندر خارک 4 کشتی رو می‌بینیم که در اسکله هستن، اما مثل این دوتا کشتی دیگه ترانسپوندرشون روشن نیست. این به ما میگه که این 4 کشتی احتمالاً دارن بارگیری میکنن بدون اینکه ترانسپوندرشون روشن باشه. Without their AIS transponders turned on. اما رصد و ردیابی کشتی ها
تنها کار چنین شرکت‌هایی نیست. حتی اگر همه داده‌های لازم را نداشته باشند، با پردازش حجم عظیم اطلاعات درباره رفت و آمدها در بنادر، شرکت‌های ردیابی می‌توانند مبدأ، مقصد، نوع و میزان محصولی که یک کشتی حمل می‌کند را حدس بزنند و حتی بگویند وضعیت اقتصادی کشورها به کدام سو می‌رود. مثلا اینکه ایران ناتوان از فروش نفت تولیدیش، حجم زیادی از آن را ذخیره می‌کند. این ستون‌های آبی کشتی‌های حامل نفت ایران را نشون می‌دهند که بارشون هنوز فروخته نشده. اینجا می‌بینیم که در ماه‌های مارس، آوریل و می امسال که فشار تحریم‌ها کم شده بود، میزان نفتی که داخل تانکرها نگه داشته شده کم شده. اما اینجا شدید شدن تحریم‌ها این میزان به شدت افزایش پیدا کرده. حدود 50 میلیون بشکه نفت ایران داخل تانکرها در دریا مثلا بین خلیج فارس و سنگاپور سرگردونه. شاید دو دهه پیش در نبود اطلاعات شفاف دانستن میزان نفتی که یک کشور در حال جنگ یا تحت تحریم صادر می‌کند ناممکن بود. اما امروز در نبود اطلاعات رسمی می شود برآوردی از صادرات ایران در اوج تحریم به دست آورد. باران عباسی، بی بی سی. در یک سالی که از اعمال دور جدید تحریم‌های آمریکا بر ایران می‌گذره، درباره تأثیرات اقتصادی، سیاسی و اجتماعی تحریم‌ها و آثار اون بر سلامت جسمی مردم ایران بارها صحبت شده. اما تأثیر تحریم‌ها بر سلامت روان ایرانی‌ها چه بوده؟ فرین عاصمی گزارش می‌دهد. آمارهای بانک جهانی نشان می‌دهد که تأثیر تحریم‌های آمریکا بر اقتصاد ایران امکان ناپذیر است. بانک جهانی تخمین زده به دلیل تحریم‌ها و ممنوعیت فروش نفت، ایران امسال با بحران اقتصادی شدیدتری نسبت به پارسال روبرو باشد. تحریم‌های آمریکا به اقتصاد ایران ضربه زده و روی زندگی عادی مردم و سلامت جسمی و روحی آنها تأثیر گذاشته. یک نمونه آن کوچک شدن سفره مردم است. مسئله‌ای که در سخنرانی‌های مسئولان هم نمود داشته، هرچند که گاه آن را بی اهمیت جلوه دادند. ممکنه مردم در زندگی خودشون شب سفره کوچکتری داشته باشن، با سختی زندگی کنن، این درسته، این مهم نیست به نظر من، این اول نیست. برخی از منتقدان حسن روحانی معتقدند که دولت او به جای بی اهمیت کردن تحریم ها می توانسته با مدیریت و انجام سیاست های درست آثار تحریم را کم کند و از مشکلات آن بکاهد. مدیریتشون میره زیر سوال که اسحاق جهانگیری معاون اول رئیس جمهوری هم در مرداد ماه امسال گفت بخشی از مشکلات اقتصادی به دلیل سیاست های اشتباه دولت بوده. تمام تلاش های ما طی چند سال گذشته برای بهبود اوضاع تقریبا شکست خورده، برک از امید بستیم، تو زرد عذاب در اومده. کارخونه ها بعضشون خوب نیست، پروژه ها اکثرا تعطیلن، اونایی هم که سر کار هستن حقوقاشون عقب افتاده. این تازه فقط اوضاع اقتصادی مردمی که بعضش خرابه، بقیه حوزه رو نگم. اون طرف دنیا هم یک آدم دیوانه ای سر کار اومده که در حالی که ما فکر میکردیم اوضاعمون داره با کشورشون بهتر میشه، همه چیز رو خراب کرده، زده زیر همه چیز. تحریم و سیاست‌های جمهوری اسلامی آستانه تحمل مردم رو پایین آورده. تأثیر تحریم‌ها بر سلامت روان تنها مختص به ایران نیست و در کشورهای دیگر هم وجود داشته. اینکه تحریم اقتصادی مستقیما با افزایش قابل توجه بیماری شوی بیماری روانپزشکی مثل استراب و افسردگی همراهه، این چیز خیلی شناخته شده و مطالعه شده توی جاهای مختلف مثل عراق و کوبا در سالهای گذشته. ولی در این حال این خیلی مهمه که به این توجه کنیم که سایه تحریم ها فشار روانی از یک آینده نامعلوم و ناامنی رو به وجود میاره که میتونه به نوبه خودش به پدیدار شدن استرابی فراگیر از حادث شدن یه اتفاق شوم، هر چقدر که نامشخص باشه. علی اسدی معاون دفتر سلامت روانی وزارت بهداشت گفته بر اساس آخرین پیمایش ملی سلامت روان که در سال 90 انجام شده، بیش از 23% مردم در ایران به دلیل ابتلا به افسردگی، اضطراب و موارد مشابه به دریافت خدمات روانپزشکی نیاز دارند. پیمایش سلامت روان در ایران هر 5 یا 7 سال یک بار انجام می شود. اما مشکلات روحی در ایران پیش از اعمال تحریم ها هم وجود داشته. شیوع و بروز بیماری روانپزشکی با یه عدد کم و بیش ثابتی تو جای مختلف هستش و تو ایران هم وجود داشته. ولی سایه تحریم
احساس ناامیدی رو توی مردم زنده میکنه، احساس اضطراب رو زنده میکنه. هزینه بالای مراجعه به متخصص برای درمان اضطراب یا افسردگی موضوعی است که یک روزنامه‌نگار در تهران هم به آن اشاره میکند. وقتی سبد خرید خونوار یه خونوار ایرانی روز به روز داره کاهش پیدا میکنه، تنوعش کمتر میشه، اینا خودشونو با چند ماه قبل مقایسه میکنن و دچار یه یأس و ناامیدی میشن. میز صبحانه روز به روز داره کوچیکتر میشه، خریدن میوه ها روز به روز داره کمتر میشه و محصولاتی که میخرن تنوعش کمتر میشه. یا حتی اگه پیش دکتر روانشناس هم میرفتیم، امروز دیگه پول اونو نداریم که بخوایم پولمونو بدیم بریم پیش دکتر روانشناس، ترجیح میدیم پولو بذاریم واسه کارهای ضروری تر. مقام های آمریکایی بارها اعلام کردند دارو و کمک های انسان دوستانه از تحریم ها معاف است. ایران اما میگوید تحریم ها مانع رسیدن غذا و دارو به این کشور است. محدودیت های تجاری ناشی از تحریم های آمریکا باعث شده خیلی از شرکت ها تمایلی به معامله با ایران نداشته باشند. بعضن داروهایی که در داخل تولید میشه ممکنه از اون کیفیت کنترل بالایی که داروهایی که برند تولید میشه برخوردار نباشه و لذا بیماران با عوارض جانبی بیشتر و یا کاهش اثر بخشی بیشتر همراه باشن که من هر دو اینا رو مشاهده کردم. در این حال بعضی از داروها هستش که یه زمانایی اصلا نایاب میشه به خاطر اینکه حتی اگر در داخل هم تولید میشه مواد اولیه که وارداتیه و با همون مشکلات برای وارد کردن همراهه، این تولیدشون خیلی کم میشه و بعضی وقتا نایاب میشه در بازار. فلکسیتی میخوام. نیست. ایرانیشو. خیلی از شهروندان از کمبود دارو به ویژه داروهای مربوط به مشکلات روحی شکایت دارند. یکی دو تا از قرصای مربوط به افسردگی که خیلی هم قرصای رایجی هستن و خیلی به سختی میتونی پیدا بکنی. دارویی رو نزدیک به یک سال استفاده کردم و اردیبهشت امسال دیگه موفق نشدم که از داروخونه اینو تهیه بکنم و در نهایت منجر به این شد که من قرصم رو قطع کردم. البته با آگاهی پزشکم اثراتش رو دارم میبینم که قطع کردنش اثر خوبی برای من نبوده. عوامل مختلفی در به خطر افتادن سلامت روانی افراد جامعه مؤثر است، اما بدون شک تحریم و به دنبال آن مشکلات اقتصادی به تشدید آن کمک کرده است. فرین آسمی، بی بی سی. در همین یک سالی که از بازگشت تحریم‌های آمریکا علیه ایران می‌گذره، نوسانات ارز، توقف واردات، مشکلات در واردات دارو و تجهیزات پزشکی مشکلات زیادی رو برای مردم ایران به وجود آورده. صاحبان مشاغل، کارمندان و کارگران از اقشاری هستند که افزایش نرخ دلار به دلیل تحریم‌ها روی درآمدشون تأثیر مستقیم گذاشته. روایت چند نفر از مخاطبان بی بی سی رو بشنوید. من علی هستم، کارمند شرکت نفت و گاز. در این حوزه 3 سال پیش که تحریما شروع شد و ارزش پول ملی ما افت کرد، عملا حقوق ما 1/3 شد و در طی این 3 سال با اینکه من تو کارم ترفیع هم گرفتم، ولی الان امروز وقتی نگاه میکنم باید امیدوار باشم که یک روزی دوباره مثل 3 سال پیش حقوق بگیرم. و متاسفانه این داستان مهندسینی هست که در ایران کار میکنن و کارمندن. به قدری سود کار کم شده که وقتی که بخوایی هم کار بکنی، هزینه کارگر و آب و برق و گاز و اینا اینقدر زیاده که آخرش هم که حساب میکنی میبینی یه چیزی هم بدهکار شدی با اینکه کارم کردی. الان واقعا کار کردن نمیصرفه، علتش هم کم بوده قدرت خریده، از طرفی کم شدن سود کار، چون واقعا اگه کار زیر قیمت نباشه کسی نمیخره. اینجا یه کارگاه کابینت سازیه، کارگاه کابینت MDF. تا چند ماه پیش اینجا 5 تا کارگر کار میکرده، حداقل 5 تا کارگر. با خانواده خودم و پدرم حداقل 7 خانواده اینجا مستقیم نان میخوردن. رو MDF 180,000 تومانی کلی کار گرفتم و قیمت دادم و قرارداد نوشتم. توی مدت خیلی کوتاهی MDF 180,000 تومانیم شده 480,000 تومان. تمام آرزوهام و تمام برنامه هام همش شد یه توهم. هر چقدر شکرگزار بودم که خدا شکرت به بازار دادی، تهش شد که همش شد بدبختی. هیچ جای دنیا هم چی اتفاقی نیفتاده.
یه MDF 180 تومنی تو فاصله کمتر از یک ماه بشه 480 تومن. چون نتونستم حقوقاشانه به موقع پرداخت بکنم، همه کارگرام تو یه لحظه من تنها گذاشتن. تک آخرش هم شده ای که بازم رفتم نزول کردم، MDF خریدم، جنس مردم تکمیل کردم، تهش شده ای که بازم نیرو ندارم الان کارم را بندازم. هزار تا بدبختی ریخته سرم. همین کارگاه یه روزی ستاد تبلیغاتی آقای روحانی بود. حد در همین کارگاه وقتی رایم شیرینی دادم. تمام این محلم شاهدن. آخرش شده این شرایط ویرانی که تهش شده ای که به زمین آسمان بده کارم. کارگاه های ما معمولا اینجور که تو این وقت سال کلی کار داشت، ولی الان تو طول سال شاید یک بار یا دو بار سفارش بهمون بخوره، اونم با این وضعیت مواد اولیه که به نظر میاد همشون داره صادر میشه به کشورهای همسایه، به خاطر اینکه پولی که اونا میگیرن به دلاره و پولی که ما میدیم به ریاله. متاسفانه هر چی که بخوایم بگیم باز شرایط اینجور مشخص نمیکنه که چقدر بده و چقدر روی قشر کم درآمد و زحمتکش این جامعه داره فشار میاد. اونایی که اختلاس میکنن، اونایی که دزدی میکنن، اونایی که به این رژیم بس هستن مشکلی ندارن، اما ماها با جون کندن اگر بتونیم شکم خودمون رو سیر کنیم. دو ماه کارگاه من نمیتعطیله، به هر دری میزنم نمیتونم یک وام کوچیک بگیرم واسه اینکه بتونم سرمایه اولیه خرید مواد اولیه که اینقدر گرون شده رو پرداخت کنم. مردم هم تو این چند سال عادت کردن به جنس چینی ارزون و قاعدتا الان که دیگه جنس چینی ارزون هم گیر نمیاد و به اسم خارجی داره به تحویل مردم داده میشه، جنس ایرانی رو با همون قیمتی که دو سال پیش سه سال پیش داشتیم تهیه میکردیم باید بریم بازار، چون مردم نمیخرن و نمیتونن هم که بخرن. من تو زمینه آسانسور تو شهر مشهد فعالیت دارم. پارسال برج یک بود که چند دستگاه آسانسور قرارداد بسته بودم. هر دری رو من به قیمت 1,500,000 قرارداد بستم و خریداری کردم. نمیدونم به عرض یک هفته در 1,500,000 رسید به 5,000,000 تومان. خلاصه بگم که توی سه دستگاه آسانسور 50,000,000 ضرر کردم. نه تنها که 35 تومان سود نکردم، 50,000,000 تومان ضرر کردم و مجبور شدم تا طلاهای زنم رو فروختم و به تعهداتم عمل کردم، چون کارفرماهام اینا رو حالشون نمیشه و بعد اصلا میخواستن شکایت کنن. نظر تعدادی از مخاطبان بی بی سی بود. وزارت دادگستری آمریکا امروز گفت دو متهم به جاسوسی برای ایران اتهام خود را پذیرفتند. این دو نفر احمد رضا محمدی دوستدار 39 ساله تبعی ایرانی آمریکایی و مجید قربانی 60 ساله تبعی ایران هستند. هر دو به اتهام همکاری با حکومت ایران برای جمع‌آوری اطلاعات از یک مرکز یهودیان در شیکاگو و جاسوسی از اعضای مجاهدین خلق بازداشت شدند. ملیسا اتحاد خبرنگار لس آنجلس تایمز از لس آنجلس با ما هست. خانم اتحاد کمی بهمون بگید راجع به این که این دو نفر کی بودن، چه جزئیاتی راجع به اونها میدونیم، اصولا چه چیزی در رسانه ها راجع به اونها شنیده شده؟ خیلی متشکرم از دعوت شما، ممنونم. این یک پرونده خیلی هیجان انگیزیه که دو سال ادامه داره. قربانی یک شهروند آمریکایی است که ایران رو در 1995 ترک کرد و به اورنج کاونتی رفت. اونجا 20 سال در یک رستوران ایرانی به نام دریا به عنوان پیشخدمت کار کرد در ساوت کوست پلازا. فردی بود که همسایگانش اون رو به عنوان یک فرد خیلی تودار و آرام صحبت از توصیف میکردند که الان 60 سالش هست و کارکنان این رستوران چندان پا پیش نگذاشتن که درباره او صحبت کنن وقتی ازشون سوال کردن. اما یک سال پیش وقتی این اتهام ها مطرح شد گفتن که یک فرد سخاوتمند و خوش اخلاقی هست و در یک مورد حتی پیشنهاد کرده بود که برای کسی که در داخل رستوران دشواری های مالی داشت پولش رو بپردازه. دوستدار یک آمریکایی ایرانی تبار هست که در لانگ بیچ زندگی میکرد و او فردی بود که نظارت بر عملیات رو بر عهده داشت. او در دوران جوانی ایران رو ترک کرد و یک کارشناس انرژی در کانادا بود. خیلی پس و پیش بین دو کشور سفر کرد. یک فرزندی داره که فکر میکنم الان یک ساله باشه. این دو نفر اصولا در واقع اتهامات خودشون رو پذیرفتن، حالا چه چیزی در انتظارشون هست؟
اتهام ها خیلی جدی هستند و اتفاقی که افتاده بود که در ماه اکتبر در پاییز دوستدار پذیرفت اتهام عمل کردش به عنوان یک جاسوس یک عامل ایران رو و قربانی دیرتر این رو پذیرفت و هر دوی اونها که در ماه دسامبر و در ماه ژانویه دادگاهشون برگزار خواهد شد و حکمشون اعلام خواهد شد بین 5 تا 10 سال حکم زندان در انتظارشون هست بنابراین احکام سنگین زندان در انتظارشونه ممنونم ازتون خانم اتحاد ملیسا اتحاد خبرنگار لس آنجلس تایمز از لس آنجلس با ادامه ناآرامی‌ها در عراق پیشنهاد شده که مسابقه های فوتبال تیم ملی عراق با ایران و بحرین در انتخابات جام جهانی 2022 قطر در اردن برگزار بشه. تیم ملی فوتبال عراق قرار بود هفته آینده مقابل ایران و 28 آبان مقابل بحرین در شهر بصره بازی کنه. اما فیفا تصمیم گرفت به دلایل امنیتی این دیدار خارج از عراق برگزار بشه و به فدراسیون فوتبال این کشور تا فردا پنجشنبه فرصت داده تا محل برگزاری این دو دیدار رو معرفی کنه. ساعتی پیش گفتگویی داشتم با مانی جزمی خبرنگار بخش ورزشی بی بی سی و از او پرسیدم چرا فیفا با تأخیر تصمیمش را اعلام کرد. فیفا میخواست که تا آخرین لحظه وایسته قبل از اینکه این تصمیم رو بگیره چون تصمیم خیلی حساسه. 4 هفته پیش بعد از 8 سال عراق بازی مقدماتی در خاک خودش برقرار کرد، با هنگ کنگ بازی کردن، 2-0 بردن، مردم خیلی خوشحال بودن که بالاخره بازی‌های جدی میتونن از نزدیک ببینن. ولی فیفا یه نامه فرستاد به فدراسیون عراق روز سه‌شنبه و گفت که در این چند هفته اخیر شرایط امنیتی ضعیف‌تر شد، بدتر شد به خاطر تظاهرات که در شهرهای مختلف دیدیم ما و بالاخره تصمیم گرفت که خطرناک بود برای تیم ملی ایران، مخصوصا به تیم ملی ایران و تیم ملی بحرین که برن بصره بازی کنن. بعد گفت به عراق که تا پنجشنبه باید یه محل جدید پیدا کنن یا انتخاب کنن برای این دوتا بازی. و حالا میدونیم که عملا اردن پیشنهاد شده به عنوان کشوری که میزبان بازی ایران و عراق باشه. چقدر به نفع ایران میتونه باشه این مسئله؟ خب استادیوم در بصره 65,000 نفر میتونستن برن اونجا و عراقی ها خیلی خیلی با هیجان هستن، خیلی تیم ملیشون دوست دارن و میگم که تشنه بودن که تیم ملی خودشون رو ببینن از نزدیک. برن اردن، خب اردن نزدیک عراق، یه جاده هست از بغداد تا عمان تا پایتخت اردن، ولی مسلما کمتر عراقی هستن اونجا و جو استادیوم خیلی فرق میکنه تا اون جو که در بصره میتونستن احساس کنن. بعد تیم ملی ایران یه چیز دیگه، یه نکته دیگه هست که به نفعش اینم که فدراسیون عراق تصمیم گرفته که بهترین دوتا بازی کنشون انتخاب نکنن و دعوت نکنن به تیم. این یکیشون هست احمد یاسین که 63 تا بازی داره، متولد بغداد بود ولی در سوئد بزرگ شد، و مهاجم به نام جاستین مرام که 33 تا بازی کرده برای تیم ملی که خودش متولد آمریکا هستند. بعد رئیس فدراسیون عراق گفتن که این دو تا بازیکن و چند تا بازیکن دیگه که متولد عراق نبودن هماهنگی تیم به هم زدن و برای همین دلیل انتخاب نشدن. ولی این خیلی به نفع تیم ملی ایران هست چون این بهترین بازیکنان عراق هستن، مخصوصا در خط حمله. ایران خیلی به این 3 امتیاز احتیاج داره، فکر میکنید اونو میگیره یا نه؟ من فکر میکنم که این تصمیم که باید در یه جای دیگه بازی کنن خیلی تأثیر خواهد داشت و من فکر چون ایران واقعا این باید بازی رو باید ببره و عراقی ها ضعیفتر هستن تیمشون، من فکر کنم ایران شانسش بهتره. ولی عراقی ها عادت دارن به بازی کردن در کشورهای مختلف، سالها این تجربه داشتن، بازی آسون نباید انتظار داشته باشیم، ولی شانس ایران بهتره.
مانی جزمی بود، خبرنگار بخش ورزشی بی بی سی. اما صنعت گردشگری به یکی از پررونق‌ترین بخش‌های اقتصادی در سراسر جهان تبدیل شده و رقابت چشمگیری بین کشورهای مختلف برای جذب بیشتر گردشگر در جریانه. بازار جهانی گردشگری هر سال در لندن برگزار میشه و دست‌اندرکاران گردشگری ایران هم برای چندمین سال به این نمایشگاه اومدن و غرفه برپا کردن. محمد صباحی به مجموعه اکسل لندن رفته تا گشتی در این بازار گردشگری بزنه. بازار جهانی گردشگری امسال با سرصدای فراوان به لندن آمد تا 40مین سالگردش را به رخ بکشد. به جرات میتوان گفت که این نمایشگاه یکی از بزرگترین میادگاه‌های دست‌اندرکاران صنعت گردشگری است و فرصت مناسبی برای کشورهای مقصد گردشگری برای بسترسازی جذب بیشتر گردشگر ورودی. به گزارش سازمان جهانی گردشگری، آمار گردشگران ورودی در سطح جهان در سال گذشته میلادی به 14 میلیارد نفر رسیده. توی همین سال رشد صادرات گردشگری هم از رشد صادرات کالا پیشی گرفته. بعضی پیش بینی میکنن آمار گردشگران ورودی تا 10 سال آینده به رقم 1.8 میلیارد نفر برسه. تازه واردترین و شاید به عبارتی پر سر و صدا ترین کشور به گردونه رقابت در این زمینه عربستان سعودی است که با سرمایه گذاری زیاد در نظر دارد به تندی درآمد گردشگری ورودی را جایگزین بخشی از صادرات نفتیش کند. ما به دنبال جذب 100 میلیون گردشگر تا سال 2030 هستیم. از یک ماه و نیم پیش که ما درها را باز کردیم، بیشتر از 80,000 ویزا صادر شده که 48% آن برای زنها بوده. گردشگرانی که ما به دنبالشان هستیم از میان علاقمندان به فرهنگ و میراث فرهنگی هستند، یا افرادی که به طبیعت و فرهنگ علاقه دارند، یا حتی مشتاقان آفتاب و دریا. در تازه ترین گزارش رقابت در بخش مسافرت و گردشگری جهان که مجمع جهانی اقتصاد منتشر کرده، اسپانیا برای چندمین سال متوالی رتبه نخست را در بین 140 کشور به دست آورده. ایران با 4 رتبه پیشرفت در جایگاه 89 قرار گرفته. ما روی بازار گردشگران ورودی از اسپانیا به ایران کار میکنیم. به نظر من ایران استعداد بسیار زیادی در گردشگری داره. همه مشتریانی که ما به ایران فرستادیم بسیار خوشحال و شگفت زده برگشتن و بسیار خوشنود از تجربه‌ای که داشتن. مشتریانی که به ایران میرن به دنبال فرهنگ و تاریخ ایران هستن. شرکت های خدمات گردشگری در ایران در تلاشند که در چارچوب ویژگی های سیاسی و اجتماعی حاکم بر کشور تنوع بیشتری برای گردشگران ورودی فراهم کنند. گردشگر خارجی از مدت ها قبل به این ور دنبال فرهنگ و ارزشگاه مهمان نوازی ایرانی بوده. همینطور کار تخصصی من چون طبیعت گردی هستش خدمتون بگم و به خاطر طبیعت متنوع ایران این نکته هم در ذهنش هستش که طبیعت متنوع ایران رو بیاد ببینه. در این میان بعضی دست‌اندرکاران گردشگری دلیل بخشی از عدم رونق کافی گردشگری در ایران را در خارج از این کشور می‌بینند. مشکل ما برای فروش بسته‌های گردشگری ایران در اسپانیا اینه که پوشش رسانه‌های غربی به سود گردشگری ایران نیست. شاید برای جبران همین خسارت‌های ناخواسته است که دولت ایران به تازگی قدم‌هایی برای جذب بیشتر گردشگران ورودی برداشته. دولت این حمایت کرده که ویزا رو راحت‌تر کرده. بعضی از خیلی از روابط دیپلماسی که داشته یه طرفه ویزا ایران رو کنسل کرده. در نمایشگاه افرادی هم بودند که به ایران سفر کرده بودند. سلام، چطوری؟ My name is Tina. اسم من تینه است. فکر می‌کنم یکی از هیجان انگیزترین مقاصد گردشگریه که میشه رفت و مسلماً مهمان نوازی ایرانی‌ها مهمترین ویژگی مثبت گردشگری ایرانه. و فکر میکنم اگه سیاست رو کنار بذاریم ایران یکی از مستعدترین کشورها در سطح گردشگری دنیا در آینده است. درسته که یک سری مشکلات فنی وجود داره که کسی میخواد بره ایران باید در نظر بگیره، از جمله داشتن پول نقد چون کارت اعتباری اونجا کار نمیکنه. ما در مسیر جاده ابریشم از لندن تا استرالیا رانندگی کردیم و از 23 کشور گذشتیم و میتونم بگم دوستانه ترین کشوری که رفتیم ایران بود. اگر شما از بریتانیا، آمریکا یا حتی کانادا باشین، یک راهنما باید حتما باهاتون باشه. ما ناچار شدیم کمی برای گرفتن ویزا صبر کنیم که 2 ماه طول کشید. ولی ویزا رو که گرفتیم مشکلی نبود و سفر خیلی خوبی به ایران داشتیم. ولی این تمام ماجرا نیست. این تبلیغات اصلا وجود نداشته به شکل گسترده و حمایتی و هر چی بوده از طرف بخش خصوصی بوده. خب توان بخش خصوصی هم در یه حد محدودی است. ولی وقتی از سر کلام میان نگاش میکنی باید یه حمایت بزرگتری از طرف دولت وجود داشته باشه.
نمیگیم کمبود نیست، کمبودم هستش. توی های سیزن ها ما شاهد این هستیم که هتلامون اغلب پر هستن. از این رو شرکت ها رو آوردن به هتل های سنتی، هتل هایی که کمتر اتاق دارن ولی کیفیت ارائه سرویسشون خیلی بالا هستش. صنعت گردشگری نزدیک به 10.5% از اقتصاد جهانی را به خودش اختصاص داده و نزدیک به 320 میلیون شغل در دنیا وابسته به این صنعت است. به نظر می رسد با برنامه ریزی و پشتیبانی مناسب متولیان این صنعت، گردشگری می تواند نه تنها به کاهش بیکاری و رونق اقتصادی کمک کند، بلکه جایگزین مناسبی هم برای صادرات نفتی به ویژه در زمانه تحریم و آینده‌ای باشد که دیگر از درآمد نفتی خبری نیست. محمد صباحی، بی بی سی. یک نهاد حقوق بشری میگوید استفاده از فضای مجازی برای جهت دادن به آرای رای دهندگان توسط دولت‌ها رو به افزایش است و این میتواند دموکراسی را مختل کند. گزارش سالانه بنیاد خانه آزادی در آمریکا گفته انتشار اطلاعات غلط در فضای مجازی یکی از رایج‌ترین روش‌ها در گمراه کردن مردم است، اما کنترل دولتی چاره کار نیست. نیکولاس نیکسادات گزارش می‌دهد. گزارش امسال خانه آزادی فریدام هاوس با پیامی نگران کننده شروع می‌شود. آزادی رسانه‌ها در گوش و کنار جهان در یک دهه گذشته کمتر شده. اما سرفصل‌های دیگر این گزارش تازگی بیشتری دارند. یک سرفصل رشد نفوذ رسانه چین در خارج از این کشور و خطری که برای دموکراسی دارند. خانه آزادی میگوید زمانی رسانه‌های دولتی چین تصویر مثبتی از این کشور ارائه می‌دادند و پوشش خبری منفی از چین را تعدیل می‌کردند. اما حالا یک گام به جلوتر رفتند. نظام خودکامه چین را به عنوان الگویی برای کشورهای در حال توسعه معرفی و جذابیت دموکراسی و رهبری آمریکا را زیر سوال می‌برند. احتمالاً جذاب‌ترین بخش گزارش مربوط به شبکه‌های اجتماعی و پدیده فیک نیوز است. دنیای اینترنت و شبکه‌های اجتماعی در کشورهای سرکوبگر جایگزینی برای رسانه‌های دولتی و انحصار خبری آنها هستند. دسترسی شهروندان و روزنامه‌نگاران مستقل به اطلاعات را بیشتر می‌کنند. با پدیده شهروند خبرنگاری، پروپاگاندا و دروغ‌های دولتی را فاش و ناقضان حقوق بشر را رسوا می‌کنند. در هنگ کنگ، ونزوئلا، سودان و دیگر نقاط، وقتی دولت‌ها وبسایت‌ها را مسدود می‌کنند یا درباره تعداد و رفتار معترضان دروغ می‌گویند، شهروندان حالا با لایو استریمینگ با تحریف واقعیات مبارزه می‌کنند. اما گزارش خانه آزادی هشدار می‌دهد حالا همین دولت‌های خودکامه با انتشار اطلاعات دروغ تلاش می‌کنند اعتبار شبکه‌های اجتماعی را زیر سوال ببرند یا رقیبان سیاسیشان را تخریب کنند. درسته که اینترنت و سوشال مدیا یک زمانی تصور بر این بود که اگر اینترنت گسترش پیدا بکنه، سوشال مدیا گسترش پیدا بکنه، یک صدایی به اون مردمی که صداشون حذف شده و معمولاً این صدا در انحصار حکومت‌های غیر دموکراتیک هست، یک صدایی به اونها بده. ولی در این حال سوشال مدیا تبدیل به یک ابزاری نباید بشه در دست دولت‌ها، مخصوصاً دولت‌های غیر دموکراتیک، که برای دستکاری اذهان عمومی ازش استفاده بکنن و بتونن اون مقاصدی رو که دارن از طریق همین شبکه‌های اجتماعی پیش ببرن. Vous avez forcément déjà entendu parler des fake news, mais savez-vous vraiment ce que c'est? فیک نیوز، دیسینفورمیشن یا اخبار جعلی، اسمش را هرچه بگذاریم، شبکه‌های اجتماعی حالا یک جنبه تاریک دارند. اما راه چاره بگیر و ببند دولتی نیست. خانه آزادی میگوید همان دولت‌هایی که با پروپاگاندا و بات‌ها بیشترین سوء استفاده از شبکه‌های اجتماعی می‌کنند، همان‌هایی هستند که می‌خواهند مشکل فیک نیوز را با قلع و قمع شبکه‌های اجتماعی و آزادی بیان حل کنند. راه حل پیشنهادی مسئولیت پذیری خود شرکت های تک در حذف محتوای نامناسب و تأسیس نهادهای مستقل نظارتی که بر شفافیت و منصفانه بودن رفتار این شرکت ها نظارت کنند. حکومت جمهوری اسلامی از این شیوه بعد از سال 1388 به صورت سازماندهی شده داره استفاده میکنه و روز به روز داره پیچیده تر هم میشه و بیشتر تمرکزشون روی نیروی انسانی هست، برخلاف ارتش‌های سایبری کشورهای دیگه مثل عربستان که بیشتر تمرکزش روی بات‌ها هست. ارتش سایبری ایران از افراد استفاده می‌کنه که بسیار پیچیده‌تر هست ترک کردن این کمپین‌های دیس اینفورمیشن. و به نظر من مهمترین بخشی که باید روش تمرکز بشه افزایش سواد رسانه‌ای و سواد دیجیتالی مردم و فعالان جامعه مدنی هست. با
سواد دیجیتالی مردم و تن ندادن شرکت‌های تک به خواست دولت‌های خودکامه، شبکه‌های اجتماعی همچنان به معمنی برای آزادی بیان و دسترسی به اخبار باقی خواهند ماند. نیکولاس نیکسادات، بی بی سی. به پایان این 60 دقیقه رسیدیم. ممنون که بی بی سی فارسی رو انتخاب کردید.